سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشین. امروز یکی از روش‌های دوخت پوشی بالشت در شما یاد میتونم. البته در چند روش دوخته میشه. میتونم اندازه از بالشت میگیرم، درازش 92 سانت است، برش هم 42 سانت است. من اندازهش میتونم میگیرم و تنها در این پشت جور میکنم و ببینین که چه قسم پشت جور میکنم. دیگه نیازی نیست دانی بالشت و قدیست بدوزیم. سابقا که بود قدیست مردم میدوخت، چقدر وقت میبرد که قدیست رو میشتن میدوختن. دیگه یا مردم نمیدوزد یاد قدیست، تیرو بیر میکنه یا زنجیرک میشنه یا یک قسم دکمه است از اونا میدوزیم. ببینین قد بالشت 92 سانت بوده. من در 92 سانت اینجا خط میکنم، یک خط میزنم و 25 سانت دیگه اضافه میگیرم. این قد بالشتم خود دراز بود، یعنی قد بالشتم هر چقدر باشه 25 سانت دیگه اضافه بگیرید. ببینین قد بالشت اینجاست، من از اینجا قیچی میکنم، یعنی 25 سانت دیگه اضافه قیچی میکنم. و این بالشتم باید دو طرفش درزدار بیاید. اگر درزدار نباشه دو طرفش به این شکل دوخته نمیشه. ببینید 25 سانت اضافه است از خود بالشت کده. 25 سانت اضافه است. قد بالشت 92 بود، 25 سانت دیگه اضافه گرفتم. از اینجا قیچی میکنم، صاف قیچی میکنم. البته از تیکای نخی استفاده کنین، خوبتره. یه تیکه ملشمک است، خوبش نیست. من میره داشتم در خانه در بالشت پوش میکنم و ویدیوش هم ماندم که شما مگه یاد ندارین یاد بگیرین. راحت است. ولی میبینین اگر تیکه شما به این از این طرف شوه، از این طرف اگه شوه به این شکل قاط کنین. ای پایین درز نخوره، دو طرف درز بخوره. این پایین بالشت ببینین، پایین بالشت درز نخوره، دو طرف درز بخوره و از دان بالشت به این شکل بگیرین. ببینین اگه بالشت به این شکل بگیرین دان بالشت، یه دان بالشت میشه، یکی این طرف قاط کردیم دان بالشت میشه. اگر تیکهتان برسد از او رقمیش. و تیکه من بالشت کلان هسته، از این بری تیکه نمیرسه. من در درازی تیکه گرفتیم، این درازی تیکه از این برش از اینجا میگیرم بری بالشتم. بری بالشت 42 بود، برش 42 بود. من قد دوخت کرد اینا 50 میگیرم. اینجا را قد درزش کرد 50 میگیرم. همین صاف قیچی میکنم. ببینیم تو صاف قیچی کردیم، فعلا هم تو صاف قیچی کردیم.
اینالی باید یک طرفش خود اندازه بالشت تا اینجاست، خود اندازه بالشت تا اینجاست و این اضافه است و یک طرف ازی باید کشیده شود، یک طرفش کار ندارم، یک طرف ازی کشیده شود ولی یک طرفش باید اضافه باشه. من این طرفش میکشم، اما 25 سان اضافه رو میکشم، یک طرفش باید اضافه باشه. من گفتم اگر تکیتون برسه اما تو یک طرفش فقط اضافه بگیریم و یک طرف دیگه شه کوتاه‌تر بگیریم به این شکل. در اصل به این شکل باشه. این اضافه 25 سانت است و اینه به این شکل قاط میکنم. اینجاش قاط میکنم. اول میدوزم باریکک، چپش بود و راستش بود، نالی را چپه میکنم به این شکل. اولی لبا را باریکک میدوزم، باریکک قاط میکنم، این لبشم این لبشم، این باریکک قاط کردم بازی این دیگه روی به این شکل میگیرم و بغلا را میدوزم. اینجا دانی بالشت اول گفتم باریکک این سرشم باریکک قاط میکنم به این شکل، باریک قاط میکنم. البته مدلای دیگه هم دخته میشه، مدلای چند مدل است، بعضیش هست که زنجیرک میخوره، اگه وقت کردم زنجیرک دختنشم یاد میتم. یک رقم دیگه هست که یک قسم دگمه است، دانی پوشای بالشت گرفته میشه، در پوشای کمپل اینا اگه دیده باشین بازاری ها، اگه وقت کردم اونا رو هم یاد میکنم براتون و تکش باید تکای نخی باشه بهتر است. این دو سر دختم، وقتی که دو سر دختم باز درز بغلا رو میدوزم. اول باید این دو سر دخته شود. ببینید این دو سر که دختم با این برابر میگیرم. از اینجا میدازم تا پایینه. درزش دخته شد تا اینجا که رسید. اینال اضافه را همی 25 سان اضافه را به این شکل در روی ازی گرفته میدوزم. به دو همین مدل دو رایش میتونین بریزین. هم میتونین او لبی دیگر را در روی بگیرین، هم میتونین این لبی را در زیر بگیرین. اوش هم یاد میتونم. اول دم یک بالشت اولی را به این روش یاد دادم، به این شکل دخته میشه. ببینیم این لبه در زیر رفته و این در روی آمده. برعکسش هم میتونین که این رو بندازین زیر، او رو بندازین در روی. اردوش خوب میای، اردوش هم میتونین بر دو شکل بگذین. ببینین راستکشه و به این شکل میشه. هم میتونین بگذین، هم میتونین این لبه زیری در روی بیایه. من در این رایش دختم. اینالی این رایش دیگه شمیر پس باز میکنم، این رایش دیگه میدوزم. ببینین این در زیر
ای برات زیر میگیرم اینالی. ببینین یه برعکس میگیرم، مثلی برعکس از قبلی. ایره به این شکل و اضافه رو زیر میمونم و ایره به این شکل در روی دسته میدوزم. به این شکل بدوزیم، خیلی راحت است دیگه. راحت میتونین بکشین بشوین، باز پستر کنین دیگه. نیازی نیست بدوزین وقت صرف کنین دیگه که بشین لبای بالشت بدوزین دان بالشت. ایدهش خیلی راحت است. یا ایدهش یایی که زنجیرک بشانین، زیب بشانین. ببینین دیگه دیده نمیشه. این میتونه تربیت که داشته باشه دیگه، خودی بالشت دیده نمیشه. خب لشم خوبش میاد. ببینین به این شکل دوخته میشه. وقتی تیرم کردیم ببینین این لبهش برابر بالشت است و اضافه به این شکل در روی میایه. هم تو لشم خوبش میایه دیگه. هر وقت دلتان بخواه میتونین راحت بکشین، بشوین، پستر کنین. امیدوارم که عزیزان این ویدیو لذت برده باشین. اگر خوشتان اومد لایک کنین، سابسکرایب کنین. خداحافظتان تا ویدیو بعد.